سلام، امروز یکی از نوشیدنی‌های خیلی معروف دنیا رو می‌خوام آموزش بدیم. حتما شنیدین، میل کردین، خودتون تستش کردین. به اسم کافی گلاسه. خیلی روش خونگی و ساده ایش رو آموزش میدم که تو خونه بتونید با وسایل خیلی ساده و با امکانات معمولی خونه‌تون درستش کنید. ببین، من اینجا از این پودرای قهوه‌های فوری استفاده می‌کنم. همینایی که 3 در 1 تو شیر و شکر و اینا هم داره. خیلی روش‌های مختلفی هست برای کافی گلاسه. متدای مختلف، سبک‌های مختلف داریم. اینی که دارم بهتون میگم تا تونستم ساده و خونگیش کردم. حالا ممکنه بعضیا بگن که مثلا ما فلان روش رو یاد گرفتیم یا تو کافی شاپ اینجوری بود. ببین، شما میتونید از مثلا اسپرسو استفاده کنید. اسپرسویی که با دستگاه یا روی گاز خودتون دم کنید، از قهوه دم کرده میتونید استفاده کنید، از پودر قهوه عادی بوداده شده میتونید استفاده کنید، از پودر قهوه فوری میتونید استفاده کنید. خیلی روش‌ها داره. میگم من ساده‌ترین و خونگی‌ترین و سریع‌ترینش رو بهتون میگم که با این روش خیلی سریع یه کافی گلاسه خیلی خوشمزه توی زمان خیلی کم به دست بیارید. اگر نه، پیچیده کردنش خیلی کار سختی نیست و اینکه بعضیا انقدر یه چیزی رو پیچیده میکنن برای شما که منصرف میشین اصلا از درست کردنش. من تو تمام کاری که بهتون یاد میدم سعی میکنم کاری کنم که توی خونه همه، حتی کسی که تا حالا هیچ وقت درست نکرده، هیچ وقت آشپزی نکرده، بتونه با دیدن یه آموزش کوچیک حتما اون محصول رو درست کنه و این نتیجه خیلی خوب بگیره. خب ببینید، برای کافی گلاسه ما یه مقدار خیلی کم شیر رو میجوشونیم. یه چیزی در حد مثلا 1/5 لیوان هم اگه باشه کافیه، چون در ابتدا میخوایم توی شیر داغ حلش کنیم، بعد بهش شیر سرد اضافه میکنیم. خب این یه بسته قهوه فوریمون رو میریزیم توی لیوان. بعد ببینید با کمترین مقدار شیری که بتونید داخلش حل کنید کافیه. فقط اینو هم بزنید. ببینید در همین حد شیر کافیه. بعد اینو کامل همش بزنید، کاملا یه نواخت بشه، تمام دونه هاش حل بشه. اگر هم دیدین خیلی سخت داره حل میشه، میتونید مثلا یه ذره دیگه در حد مثلا یکی دو قاشق اینجوری شیر اضافه کنید تا این حل بشه. بعد این رو حدود یه 4-5 دقیقه باید رهاش کنید توی همین فضای آزاد. میتونید بذارید توی یخچال، میتونید بذاریدش که این دماشو از دست بده، یه ذره اون داغش از بین بره. خب این اون لیوان اصلی که میخواین سرو کنید، اگر حالا دوست داشتین توی دیواره هاش یه ذره کرم شکلات یا سس شکلات بزنید. این فقط برای زیباتر شدن لیوانتون هست، حالا خیلی چیز اجباری نیست. خب حالا اون قهوه‌ای که سرد شده رو با یه مقدار شیر دوباره رقیقش میکنیم، شیر سرده که از توی یخچال آوردین، بعد همش میزنیم. ببینید یه چند تا اسکوپ بستنی بندازید، حالا هر چند تا که خودتون دوست دارین شیرین تر بشه و طعم بستنیش بیشتر باشه، طعم وانیلش. معمولا 2-3 اسکوپ کافیه. حالا بعد قهوه یو که آماده کرده بودین، روش میریزیم. ببین حالا اگه بخواین، این کاملا دلخواهه، اگر بخواین میتونیدم یه مقدار خامه زرد شده یا خامه قنادی روش بریزین. به اضافه یه دونه نی و یه قاشق. خب دیدین که خیلی راحت بود. خیلی سکرم روش خیلی خونگی و ساده ای رو بگم که همه بتونین خیلی راحت و خیلی سریع تو خونه درستش کنید. خیلی نوشیدنی خوشمزه و دوست داشتنی و جهانیه که همه جای دنیا میشناسنش و همه دوستش دارن. حتما شما هم این روش رو امتحان کنید، فکر کنم خیلی زودتر به نتیجه خیلی خوبی برسید. متشکرم.